دوستای عزیزم به کانال شین تریپ خوش اومدین. من شادی هستم و خوشحالم که تو این کانال همراهم هستین. یه سال دیگه مثل برق و باد گذشت و ما رسیدیم به آخرین روزای سال که همه دارن خودشونو برای عید آماده میکنن و مثل همیشه بازار تجریش پر از رنگ و بوی خاصیه. بیایم با هم بریم ببینیم چطور این روزای آخر سال توی این بازار شلوغ میگذره و چقدر حال و هواش عوض شده. امیدوارم این ویدیو براتون لذت بخش باشه و ممنون میشم که اگه هنوز عضو کانالم نشدین همین الان رو دکمه سابسکرایب بزنین و حمایتتون رو از من دریغ نکنین. برو دخترم برو. یعنی خونه هستن خودم بهشون گفتم با دستکش دست بزن. نه اینا مرجی به خودم دست نمیزنم. تراکتور بنزینی. عسلی تازه این بامی‌ها تو تجریشه. بامیش عالیه، حرف نداره بامیش. بامی عسلی تازه، بامی عسلی تازه. اونم از 350. بگیرم اون 5 بذار چیزا یه جوری بذار. یا آقا اینو بده، اونو بده. دنباله چند تا؟ 700. بگو ما دنبال اینیم که میتره که ترسناک برکسان
شما ما رفتیم شما گرفتیم پیغمبر یا حضرت ابوالفضل آدم وای وای خدای من گزید نصفم با گندمش آقا حالا من دیشب سحری نکردم اینو 20 سحری هم با پاش بزنید علایی یا چی؟